اگه تجربه دندون درد ناشی از رویش دندون عقل نیمه روی شافته رو توی سن 18 تا 25 سالگی داشته باشید، ممکن است خودتون پرسیده باشید که این درد نرماله یا نه. در واقع این حالت به خاطر آسیب به بافت نرم یا لثه روی دندونای عقل ایجاد میشه که بهش پریکورونایتیس یا التهاب اطراف تاج دندون نیمه روی شافته گفته میشه. توی این ویدیو میخوام ببینیم پریکورونایتیس چیه، چه علائم و نشونه‌هایی داره، چه چیزایی بدترش میکنه و در نهایت میرسیم به درمانش. تو ادامه این ویدیو همراه من باشید. سلام، من زهرم، دانشجو سال آخر دندونپزشکی گیلان و اینجا دنتراپیه. خوشحالم که توی این چنل میتونم ویدیوهایی در مورد رشته خودم دندونپزشکی بسازم و با شما به اشتراک بذارم. آدرس پیج اینستاگرام دنتراپی هم این پایین میذارم که اونجا یه سری ریلز آپلود میشه که در صورت تمایل میتونید فالو بکنید و ببینید. پریکورونایتیس در واقع التهاب و عفونت بافت نرم روی دندون عقل نیمه روی شافته هستش که هنگام رویش این دندون ها اتفاق میفته. گفته میشه 80% افراد این تجربه رو در اواخر دهه دوم و اوایل دهه سوم زندگیشون داشتن. حالا این حالت یک سری علائم و نشونه‌ها داره که میتونه ما رو مشکوک بکنه به اینکه مبتلا به پریکورونایتیس هستیم. مثل درد، مثل عفونت، مثل تورم اون ناحیه، بوی بد یا مزه بدی که توی دهان حس میشه که به خاطر ترشح چرک میتونه باشه. اما نکته مهم و جالب قضیه اینه که اگه این حالت بدون درمان باقی بمونه، میتونه باعث حتی تهدید حیات بشه. دلیلش چی هستش؟ دلیلش این هستش که ما یک سری فضاهای هوایی داریم اطراف صورتمون و توی گردنمون که پر شده با هوا هستش. وقتی که این عفونت بتونه گسترش پیدا بکنه به این فضاها، باعث خفگی ما میشه و واقعا میتونه وضعیت خطرناکی باشه و باید جدیش گرفت. قبل از اینکه بریم سراغ اون عواملی که این شرایط رو بدتر میکنه، اگر ویدیو رو دوست داشتید لطفاً لایک و سابسکرایب بکنید. از نظراتتون توی کامنت ها میتونید بهم بگید و برای اطلاع از آپلودهای بعدی روی زنگوله کلیک کنید. یه سری عوامل این وضعیت یعنی پریکورونایتیس رو بدتر میکنه که مهمترینش رها کردن دندون به حال خودشه. شما فرض کنید که متوجه این علائمی که گفتم میشید و شک میکنید که پریکورونایتیس دارید و درد و تورم و عفونت رو اونجا مشاهده میکنید. ولی بعد از چند روز که این علائم فروکش میکنه، شما فکر میکنید مشکلتون حل شده و دیگه مراجعه نمیکنید به دندونپزشکتون. این در صورتی هستش که همونطوری که گفتم، در صورت رها شدن حتی میتونه باعث تهدید حیات بشه. و این نکته خیلی جالب این هستش که حتی اگه شما روتین بهداشتی مناسبی هم داشته باشید، بی تاثیر هستش در ابتلا به پریکورونایتیس و این حالت ممکنه واسه هر کسی پیش بیاد. اینجا دوباره برمیگردیم به اهمیت چکاپ. یعنی اگه شما دندون عقل نیمه نهفته یا نهفته‌ای دارید که اصلا شاید ازش خبر هم نداشته باشید، حتما باید طی چکاپ‌های نرمالی که معمولاً هر 6 ماه بار هستش مطلع بشید از وضعیت بهداشت درون دندانتون و دندونپزشکتون به شما بگه که مثلا نیاز این دندون عقل کشیده بشه یا چیزای دیگه که من قبلا راجع به چکاپ یه ویدیو ضبط کردم که این بالا میذارم، میتونید ببینیدش. و در نهایت میرسیم به درمان پریکورونایتیس. درمانش رو توی 2 تا فاز بررسی می‌کنیم. یه درمان علامتی داره، به این معنی که اون علائمی که داره ما رو اذیت می‌کنه رو یه مقدار کمتر می‌کنیم. مثلا با نخ دندون کشیدن، استفاده از دهانشویه یا مسواک زدن به شکل درستش و با مسواک‌های صاف میتونیم یه مقدار اون علائم درد و التهاب و عفونت رو کم بکنیم و یه مقدار احساس راحتی بیشتری بکنیم. اما درمان اصلیش معمولاً اکس یا همون کشیدن دندون هستش که البته حتما باید زیر نظر دندونپزشکتون باشه. چرا که همونطوری که گفتیم در صورت باقی موندن دندون اونجا و ادامه این التهاب و عفونت میتونه باعث درگیری فضاهای هوایی بشه و وضعیت رو از چیزی که هست بدتر بکنه. و به عنوان نکته آخر مهم هستش که بدونیم وقتی که ما مبتلا به پریکورونایتیس میشیم، در واقع دندون عقل فضای کافی رو برای رویش نداشته. در نتیجه اونجا فضا کم هستش و محیط بسیار مناسبی برای باکتری‌های بی‌هوازی هستش و در واقع بسیار سخت اونجا تمیز میشه. به خاطر همین خیلی مهم هستش که ما بتونیم اونجا رو تمیز بکنیم و التهاب و عفونت رو از ریشه درمان بکنیم که خب گفته میشه معمولاً با کشیدن دندون این اتفاق میفته، ولی قبل از اون باید شما بتونید که بهداشت دهانی خوبی رو رعایت بکنید تا حداقل این علائم بدتر نشن. میرسیم به پایان این ویدیو. اگر ویدیو رو دوست داشتید لطفاً لایک و سابسکرایب بکنید. از نظراتتون میتونید توی کامنت ها بهم بگید و برای اطلاع از آپلودهای بعدی روی زنگوله کلیک بکنید. مراقب خودتون، سلامتیتون و لبخند زیباتون باشید تا ویدیوهای بعدی. خدا نگهدار.